پناه میبریم به خداوند از شر شیطان و پیروان جنی و انسانیش، از اینکه ما را از مسیر بندگی دور کند و به بندگی خودش بکشاند. بسم الله مجیب الدعوات، به اسم الله که اجابت کننده دعا و سؤال بندگانش است. کرسی نظامسازی در انقلاب اسلامی رو خدمت شما هستم. موضوع این جلسه نظامسازی و نجات کره زمین است. قصد دارم اهمیت نظامسازی و اصلاح شابلون‌های فهم غلط رو خدمتتون عرض کنم. ما بر اساس یک سری شابلون‌های فهم، یک سری قواعد کلی، یک سری قوانین پایه فکر میکنیم، میاندیشیم، به انتخاب میرسیم، به تصمیم میرسیم و در نهایت یک یا چند گزینه رو به عنوان تصمیمات برای تصمیم گیران تصمیم سازی میکنیم. در عالم خلق که فهمش راحت تره مثال میزنم براتون. ما در آزمایشگاه یک مسئله رو بررسی میکنیم، یک آزمایش رو انجام میدیم، یک نتیجه غلطی میگیریم. این نتیجه غلط بابت عمل غلطی است که انجام دادیم. آن عمل غلط بابت تصمیم غلطی است که گرفتیم و آن تصمیم غلط بابت فرمول غلطی است که داشتیم روش آزمایش میکردیم. قاعده پایمون غلط بود. حالا برای اصلاحش چیکار باید بکنیم؟ این مسیر رو برعکس بریم. اول قاعده پایمون رو اصلاحش بکنیم و بعد تصمیممون رو اصلاح کنیم، عملمون رو اصلاح کنیم و نتیجه رو بررسی کنیم. اگر مطابق با درستی بود نتیجه، اون رو میپذیریم. اما اگر با همچنان زاویه داشت، همچنان غلط بود، مجدد همین مسیر رو برمیگردیم و فرمول اولیه و منطق اولیه رو اصلاح میکنیم. تمام کشفیات بشر در حوزه تکنولوژی، در حوزه قوانین ثابت فیزیک و شیمی و حتی ریاضیات مبتنی بر این روند شکل گرفته. حالا یه مثال بزرگتر بزنم خدمتتون. در کل طبیعت، کل زیست بوم انسان، کره زمین. خب همه میدونیم کره زمین رو به نابودیه، رو به گرم شدنه و شاید کمتر از 100 سال آینده حیات برای بشر غیر ممکن باشد. حالا درست چیه؟ درست اینه که جهان به صورت متعادل خودش برسه. میلیون ها سال گذشته روندی که طی شده تا به شرایط متعادل امروزین برسه. ما بتونیم این شرایط متعادل رو نگه داریم، این تعادل طبیعت و هستی رو از حیث ماده بتونیم نگه داریم. خب برای اینکه به این تعادل برسیم چیکار باید بکنیم؟ باید قبول کنیم که اعمال غلطی رو انجام میدادیم قبلا. اون اعمال غلط برای چی بوده؟ برای اینکه تصمیمات غلطی رو گرفتیم. اون تصمیمات غلط برای چی بوده؟ برای اینکه یک سری شابلون‌های فهم غلطی رو مبنای کارمون گرفته بودیم. امروز همون کشورهایی که باعث و بانی این شرایط هستند کنفرانس تشکیل میدن، پیمان پاریس تصویب میکنن، اما باز هم حاضر نیستن طبق مفاد اون به تعهداتشون عمل کنند. آمریکا خارج شد و حاضر نیست زیر بار تعهدات اون بره. این اقدامات غلط به خاطر چیست؟ به خاطر تصمیمات غلط، به خاطر شابلون‌های فهم غلط، به خاطر سبک زندگی غلط است. American lifestyle، American way of life. این غلطه. اگر بخواهیم اصلاحات رو صورت بدیم، روی این قسمت باید تمرکز کنیم. از اینجا باید اصلاحات رو صورت بدیم. این موضوع مربوط به عالم جهل میشه. مربوط به حوزه اختیار و انتخابات انسانی. فلسفه های غرب که این نوع دین زمینی، این نوع سبک زندگی رو اختراع کردند، ابداع کردند، همه اونها باطلند، غلطند، اشتباهند. دارن ما رو به قهقرا میبرند، دارن به نیستی میبرند. از این جهت باید اونها رو اصلاح کنیم. نباید اونها رو واردات بکنیم و به عنوان درست حقنه کنیم به جوانان مؤمن کشورمون.
غلطه. علوم انسانی دانشگاه ها غلطه، خودشون رو نجات نداده، ما رو هم نجات نمیده. پس اهمیت اصلاح فهم و شابلون های ذهنی چقدره؟ به اندازه نجات کل هستی و کل تمدن و کل بشریت. اهمیت مباحث عالم جهل و منطق توحیدی اینجا خودش رو نشون میده. بقای نوع انسان، بقای کل هستی به این بستگی داره که ما تصمیمات غلط خودمون رو اصلاح کنیم. آیا برای اصلاح شابلون‌های فهم غلط، آیا برای اصلاح منطقمون به منطق توحیدی، آیا دلیل بیشتر از این میخوایم؟ خب امروز جوان و شهروند آمریکایی به عنوان الگو، اسوه و نماد و الهام بخش همه جوانهای دنیا مطرحه و در انواع فیلم ها، سریال ها و محصولات فرهنگی این پمپ میشه به جوانان همه ملت ها. آرزوی خیلی از جوان ها این است که بروند به آمریکا. برای اینکه به چی برسند؟ برای اینکه به یک زندگی رویایی برسند، کنار دریا، فاحشه ها در کنارشون، روابط جنسی نامحدود، خانه های آنچنانی پر زرق و برق، خودروهای آنچنانی، خدم و حشم آنچنانی. آیا واقعا اونهایی که امروز در آمریکا زندگی میکنن اینطور دارن زندگی میکنن؟ این ایمیجی که از آمریکا ساخته شده واقعیه یا دروغینه؟ این خوشگذرانی بی حد و حصر، این غذاهای گوشتی، این غذاهای آنچنانی، این خونه های آنچنانی، آیا فقط اون 1% دزد و قاتل و بیشرف اون جامعه ها از این مواهب استفاده میکنن یا همه اون جامعه؟ یه سرچ بکنید خودتون، حساب دستتون میاد. چند میلیون آواره در خیابون‌های نیویورک و لس آنجلس کنار خیابون میخوابند. چند میلیون بچه گرسنه در آمریکا وجود داره. چند میلیون خانواده وجود داره که با کمک خیریه ها شکمشون رو سیر میکنند. اینها واقعی است یا اون چه که در فیلم ها به شما نمایش میدند؟ همه اینها یعنی گزاره های ستون بنفش، گزاره های ایسم های فلسفه غربی، یعنی ستون باطل، یعنی مواردی که باید زده بشود و گزاره مقابلش، گزاره اصلاحی اون اقامه شود. بحث ما چی بود؟ چرا جهان در حال نابودی است؟ چرا؟ به خاطر اقدامات و اعمال ماست. چرا؟ به خاطر اینکه فکر ما به ما گفته اینطور عمل بکنیم. چرا؟ چون شابلون‌های ذهنی ما، منطق ما، ایمان پیشینی ما غلط بوده. چرا؟ چون یک سری گنگ خواب دیده به اسم فیلسوف یک سری ایسمهایی رو برای ما ردیف کردن و اوتوپیایی که برای ما ساختن یک چیز مهمل و دروغین، اون غلط بوده. اون سبک زندگی، اون نوع دین غلط بوده. خودشون رو نجات نداده، هیچ کس دیگر رو هم نجات نخواهد داد. خب حالا بخوایم جهان رو به سمت تعادل برگردونیم چیکار باید بکنیم؟ باید اعمال و اقداماتمون رو اصلاح کنیم. خب چطوری؟ باید فکرمون و تصمیماتمون و اختیاراتمون رو اصلاح کنیم. مباحث عالم جهل. خب چطوری؟ باید شابلون‌های فهم، قواعد پایه، اینها رو باید اصلاح کنیم. باید خودمون رو از منطق ابلیسی بگیریم و به منطق توحیدی مجهز کنیم. باید گزاره‌های ستون باطل رو بزنیم و گزاره‌های ستون حق رو اقامه کنیم. باید دین زمینی امریکن لایف استایل رو بزنیم، انکارش کنیم، ابطالش کنیم و دین حق رو اقامه کنیم. دین حق چیه؟ فوکویاما، یکی از بزرگترین استراتژیست‌های معاصر آمریکا، گفت پایان تاریخ. منظورش این بود لیبرالیسم و کاپیتالیسم ایدئولوژی و دین آخرین مردم کره زمین است. بالاتر از این حرفی نیست. البته بعدها حرف خودش رو برگردوند و برگشت از این حرفش، اما نکته خیلی مهمی رو گفت که این دین انسان هاست که محل دعواست. این دین انسان هاست که سرنوشت جهان و انسانیت و بشریت و همه هستی و جهان رو تعیین و تکلیف میکنه. توی یه دوره اون فکر میکرد که لیبرالیسمه. همه نهله‌های فلسفی غرب
و شرق جلوش کم آوردند. ثابت کرد در اون کتاب پایان تاریخ خودش. تنها یک نهله توانست مقابل آن قد علم کند و تحمل کند فشارها و هجمه‌هایی که بر اون وارد می شود، که امروز در ایران و ذیل نظام ولایت فقیه داریم می‌بینیم. اهل سنت و شیعیان خدا و 5 تن آل عبا و اولوالامر. فقط این نظام توانسته مقابل همه اون فشارها دوام بیاورد. برای اصلاح و نجات زمین، جهان باید به این دین مجهز شود. حالا در مسیر شدن هستیم. انقلاب اسلامی شاید تا حالا 5% محقق شده، 95% باقی مونده. اما مدل نجات بشریت همینه. ما به عنوان نظامساز وظیفه داریم این گزاره ها رو تبیین کنیم. امروز جنگ آمریکا، کل تمدن غرب با ایران بر سر این اصل مهمه، بر سر دین خداست، بر سر این شابلون های فهمه، بر سر این قواعد پایه است. جنگ های شناختی، جنگ های احساسی، emotional war، جنگ های نیمه سخت، جنگ نرم، جنگ سخت تمام عیار، همه اینها برای این هست که این شجره طیبه نتونه قد علم کنه، برای اینکه ما را عقب نشینی وادارند از گزاره های ستون حق و هلمون بدن به سمت گزاره های باطل، برای اینکه ما را از حلال خدا بگیرند و به حرام بکشونند، کاری که در بانکداری دارن انجام میدند، برای اینکه ما را از تجارت حلال بگیرند و به قاچاق بکشونند، برای اینکه ما را از معرفت توحیدی بگیرند و به معرفت ابلیسی، علوم انسانی دانشگاه‌ها، به اینا بکشونند، برای اینکه ما را از کمک به مستضعفین عالم بگیرند و ما رو خادم خودشون، خادم مستکبرین عالم کنند، ما رو از حلال زادگی بگیرند و به حرام زادگی بکشونند، مثل خودشون بکنند. آمار حرام زادگی افتضاحی که کشورهای اروپایی و کشورهای غربی دارند برای چیه؟ گناهش گردن کیه؟ تمام دعواها سر اینه. دعواها سر اینه که ما رو از ایمان به خدا بگیرند و به کفر به خدا بکشونند، ما رو به ایمان به شیطان بکشونند، به ایمان به پول بکشونند و بانکدارها بکشونند. آیا ما باید تسلیم بشیم؟ چرا امروز همه غرب و هژمونی اونها فقط زوم کردن روی ما؟ دقیقاً به خاطر همین است. منطق توحیدی میخوان این دستاورد عظیم بشری، این دستاورد عظیم حوزه معرفت توحیدی رو از ما بگیرند. امروز جنبش وال استریت در کشورشون راه میفته، اما شکست میخوره. چرا؟ چون مبانی نظری ندارند، چون مجهز به منطق توحیدی نیستند، چون هیچ طرح و برنامه عملی برای بعد از اشغال وال استریت ندارند. 1%، خیلی کمتر از 1% جمعیت اونها 99% مردم آمریکا رو تو چنگ خودشون به بیگاری گرفتند و شیره جون اونها، شیره عمر اونها رو دارن میمکند. این حکومتی که بانکدارها، راکفلرها راه انداختند، این حکومت پنهانی و مافیاهای زیر مجموعه اونها، اینها دشمن اصلی هستند. در مقابل کاپیتالیسم اونها هیچ نهادی نتونست مقاومت کند. شوروی با اون همه دبدبه و کبکبش فرو پاشید. چین با اون کنگره های عظیمی که برگزار می کند از حزب کمونیست، در باطن 4 نعل به سمت کپیتالیسم و گزاره های لیبرالیسم میره. نگاه به چند تا فیلم و چند تا کارتون و انیمیشن اونها نکنید که به اجبار میخوان ین و یانگ رو مطرح بکنن و بگن ما هم صاحب ایدئولوژی هستیم. نه خیر. ین و یانگ حتی برای خود چینی ها هم تموم شده است. ازش رد شدند. از اون طرف در خود غرب شاخصترین اقتصاددانهاشون اعلام کردن، دستاشونو بردن بالا، سقوط علم اقتصاد، میگه اکونومی جواب نمیده، جامعه بشری رو داره به قهقرا میبره، ابزار دست کپیتالیستا شده. و کینز گفته که
کسی که پول رو کنترل میکند دنیا رو داره کنترل میکنه. پول کی داره کنترل میکنه؟ بانک مرکزی آمریکا دست کیه؟ فدرال رزرو دست بانکدارای اصلیه که شما نمیشناسیدشون کیه. شرکت خصوصیه. راکفلرها که یک پنی از چنگشون نمیفته میان سازمان ملل درست بکنند، زمین سازمان ملل رو وقف کنند. حکومت پنهان بانکدارها و مافیاهای وابسته به اونها جهان رو داره به سمت نابودی میکشاند. تنها نهادی که نظریه مقابل کپیتالیسم یعنی قسط رو مطرح کرد، دادن سهم هر کس به خودش، هر چی که هست، نظریه اسلام مبتنی بر حکومت اولوالامر است. تقابل این دو مکتب فکری، این دو نهله، این دو منبع و حوزه آینده جهان رو تعیین می کند. یا امریکن لایف استایل، امریکن وی آف لایف، دین زمینی اسمهای فلسفی، یا اینها برنده می شوند و ترندهای آینده شناسی اندیشکده ها محقق می شود که یکی از یکی بدتر است: نابودی، نیستی، اضطراب، خودکشی، و شیطان پیروز این مبارزه می شود. شیطان به هدفش می رسد و به خدا ثابت می کند که دیدی انسان لیاقت خلیفت اللهی را ندارد، نداشت. یا این اتفاق می افتد یا اهل سنت و شیعیان خدا و 5 تن آل عبا موفق می شوند گزاره های ستون باطل رو ابطال کنند و سبک زندگی آمریکا رو به زمین بکوبند و تراز و استانداردهای زندگی حق رو تعریف کنند و اقامه کنند و جهان رو نجات دهند. قبل از نجات جهان در عالم خلق باید جهان و بشریت رو از عالم جعل نجات بدیم، از این جعلیات ابلیسی نجات بدهیم، آنها را به منطق توحیدی مجهز کنیم، به گزاره های ستون حق مجهز کنیم، مردم رو از دروغ بگیریم به راستی به هدایت کنیم، مردم رو از کفر بگیریم به ایمان هدایت بکنیم، مردم رو از دزدی کردن بگیریم به امانتداری هدایت بکنیم، مردم رو از سبک زندگی آمریکایی بگیریم و به دین اهل سنت و شیعیان خداوند و 5 تن آل عبا و اولوالامر ایشان هدایت کنیم و در این جنگ ناتمام و الی یوم القیامه نظام ساز مؤمن انقلابی نقش محوری و کلیدی رو دارد. بسیج 99% مردم در نظامات حکومت اولوالامر وظیفه ماست. تبیین انتخابها و تصمیمات باطل از درست وظیفه ماست. تبیین انتخابها و تصمیمات و فکرهای غلط و باطل از درست و حق وظیفه ماست. نظامی که قرار مبتنی بر نقشه خدا و هندسه الهی بنا بشه، نظامی که هر کدوم از شما قرار یک قطعه کوچک اون رو محقق کنید. مردم مؤمن قرار وقتی وارد اون چرخه میشوند، وقتی وارد اون نظام میشوند، تصمیمات از پیش ساخته شده شما رو اجرا کنند و اتخاذ کنند و عمل کنند. وای به حال من و شما اگر ذره هوای نفس، ذره حرص، کبر، حسد و طمع در تصمیم سازی هامون دخالت داشته باشد، که در اون صورت میلیون ها و میلیاردها تصمیم غلط گرفته می شود که اول از همه گناهش به پای ما نوشته می شود. خدایا ادخلنا مدخل الصدق و اخرجنا مخرج الصدق. خدایا به ما رحم کن و ما رو شاکر بپذیر. در امان خدا.